اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در همه برآمدهایشان پیوسته تاکید می‌نمایند که شخصان دارای امکاناتشان محدود تحت غمخواری حکومت دولت قرار دارند. سلام و درود میگویم به هر یک شما دوستان عزیز. امیدوار هستم که خوب هستین، سلامت هستین. انا همین غمخواری پیشوای ملت را ما سرمشق کار خود دانسته امروز خواستم که انا همین نفرانی که شخصانی که امکانات محدود دارند، نفرانی که امکانات محدود دارند دستگیریشان کنیم و برای آرزوهای در دلشان بوده را کمی هم باشد برآورده سازیم. امروز دعوت کرده ایم سفینه جان خواهرک عزیز ما کالج آموزگاری میخواند و مدت 6 ماه است که مرا انتظار بود که کی من اون کس را برنامه میکنم تا انا همین هنر خود را بهر مردم نشان دهد. چند وقت که من خاموش بودم سببش مادر شدنم بود. شکرانه را همه شما میدونید، میشناسید همش. چندین مرتبه ما برنامه کردیم و رولی کردیم، بهر شما پیشنهاد کردیم و باور میکنید در حال روزم نمان هر روز زنگ میزد که من بیایم و باز دوباره با مردم برسم، دوباره سخنهای خود را، آرزوهای خود را بهر مردم نشان دهم. هر دوی شما را خوش آمدید میگویم. سلامت باشین، زنده باشین اپاجان. بگوید که انا همین جمع آوری و نزد من آمدن بهر چی بود؟ من سفینه اکرم دانشجوی کورس 3 کالج آموزگاری می باشم. تولدم 2007 در اویلا فرزند اول خانه می باشم و مقصد آمدنم نزد شما این بود که با شما برنامه تیار کنم، با شما هم صحبت شوم تا هنر خود را پیشکش مردم نمایم. خب من پیش از آن که برنامه را شروع کنم کمک درباره اویلای شما من اول فهمیدم. شما در اویلا گفتن فرزند کوانی هستید. بله. پدر مادر هستند؟ آچم شکر خدا آچم هستند که پدرم ایدینو گذشتگی. با کدام هنر آمدگی؟ لبه. با کدام هنر آمدگی؟ با کدام استعداد؟ سرایندگی. من استعداد سرایندگی دارم اپاجان. چند سال بود که پدر خود را از دست دادید؟ 6 ساله بودم که پدرم با سبب بیماری از دنیا گذشتن. و تا این جانیم شما را تا این وقت کی نگهداری کرد؟ آچم. خودشان کار آچم. بله آچم کار میکردن، خچان تاقگی ما را کلان کردن. بابامشون بودن خیلی او دستگیریمون کردن، بابای آچگیم بودن دستگیریمون کردن و ما خودم دور آچم کلان شدگیم اپاجان. در مکتب اینترنت خواندگیم. در مکتب اینترنت جمهوری نظامش مخصوص شهر ایسار خواندگیم. معیوبان در اونجا خواندم. آچم باشه کار میکردم. به خاطر که امکاناتتان محدود بود برای خودت مکتب؟ بله. مادرتان چند وقت شما خبرگیری می‌موند؟ آچم کی سوم میافتن با میرفتن خبرمان میگرفتن، در 1 ماه میرفتن میآوردن ما. او وقت کمتر زندگی مشکل بود برای که ما 4 نفر که بودیم زندگی که در سر آچم زده بود او چند کمتر خیلی قینشون شده بود برای که 26 ساله بودن که پدرم از دنیا گذشتن. ما 4 کس قطعی آچمون طاقه مونده بودیم اپاجان. برای همین قدر کمتر سخت بود. خیلی ناشکرانه الله گذشت. اینا همه ما خیلی کلان شدیم. اینا من استودنت، خواهرم استودنت، یا خواهرم طالبه مکتبه، دادرم طالبه مکتبه. بله. بهترین. خب اگر که امروز که مادر یک سرود از پدر و از مادر میخونیم. بله برای پدر. در تپه آفتاب گوری پدرای، یک فرسحکی عالمی گوری پدرای، چشم و نگهی به نور او کم نشده است، در دیده و نور مرا چون نوری پدرای، گریان شدم زیره گذاری تو پدر، در فصل خزان نوبهاری تو پدر، از شعری تری نهاده ام دسته گل، در تپه گوری خاکزاری تو پدر، در یاد پدر منم خون جیگر، در یاد پدر منم خون جیگر. سلامت باشی.
تشکر زیاد. زنده باشی. بهترین من باوری دارم که با این صدایی که اینقدر فراهم است در حقیقتا روزی میشد که به جای میرسه. سلامت باشی خدا نفجان. خواهد که به هر آرزویی که داری برسی. خب سفینه جان، برنده آزمون چندین آزمون شما برنده شده اید، یعنی که چندین آزمونایی که وابسته به همین سرایندگی است اشتراک کرده اید. بگویید که کدام آزمون ها بود؟ дар синфи нӯҳим озмун байни кӯдакони имконияташон маҳдуд сарояндаҳо дар номинатсияи сарояндагӣ навозандагӣ ҳамин хел буд. ман дар номинатсияи сарояндагиш иштирок карда будам. дар ноҳиявӣ ҷои якума гирифтам, дар шаҳри хаимда шаҳрирам ҷои якума гирифтагӣ будам. вақте ки донишҷӯ шудам дигар дар ҷумҳуриявӣ иштирок накардам. ана вақте ки студент шудам дар коллеҷи омӯзгорӣ таҳсил мекунам гуфтам, дар озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман дар ӯ озмунам иштирок кардам. дар номинатсияи сарояндагӣ жанри анъанавӣ иштирок кардам. ҷои якум дар якум курсим иштирок кардам, ҷои якума дар ноҳия гирифтам ва дар шаҳрӣ иштирок натонистам карда. ана ҳозир бошад ана ин солам иштирок кардам. дина гузаштак, дина тамом шид. ака ҷавобаш хай бияку намедонам чанд бал гирифтам. بهترین سلامت باشین. کدام سرود شما پیشنهاد کردین در این آزمون؟ суруди исмоил назриев. مرحمت. چهار مصرعش برای می‌خواستم پیشنهاد. تا لب‌تر و خون در رگو گرمیست بدن را، تا بس نکند دل حرکت می‌جزدن را، تا قوه به بازوست خم و راست شدن را، از کف ندهم دامنی مقصودی وطن را، این است به مادر به وطن رازی دلی من، بگذار جهان بشنود آواز دلی منه. سلامت باشی. جهانی سپاس. احسن خواهر عزیز. مبارک باشد یک بار دیگر. من باور دارم که تا آن زمانی که هستم کمی هم باشد به شما کمک میکنم. من سرایندگی رو نمیفهمم، لیکن میتوانم که این برنامه کرده شاید نفری باشد که پیدا شود تا اندازه شما رو کمک کند در این راه. لیکن چیزی که دستم بیاد. رحمت افجان زنده باشین. یک بار دیگر خوش آمد. رحمت افجان. زنده و سلامت باشین. شکرانه خواهر که عزیزی ما را همتون قریب میشناسیم، برای که ما سال گذشته یک چند نوارها کرده بودیم، ویدیوی رولیکو کرده بودیم، برنامه کرده بودیم و از بین یک مدت خاموش شد و باور میکنید در تلفن من در همین سایت های اجتماعی زیاده از یک 10-15 نفر نوشتن که ما خواستگاری میرویم برای شکرانه و فکر کردم که شوهر کردگی، برای چندین نفر گفت که الکی شوهر کردگی. بعدا زنگ زد خانه ما اومد که میگه ما خواستم که ایدانی خودش در بین انای مخلصا بفهمه. شکران جان خوش آمدی. سلامت باشین اپا جان. خب چندین رولیکو کردیم و گفتن که شما شوهر کرده اید، درست؟ ها هم خیلی گفتم اپا جان. آوازه ها پخش دفعه به گوش منم رسیده. نه تا ها شوهر کردگی نیستم. برای چه اینقدر خواستگارا اگه زیاد بودن دار؟ برای چه شوهر نکردی؟ وقت و ساعت از رسد انشالله همش میشد. بهتره. سلامت باشه. ختم کردی مکتب میانه را؟ بله اپا جان انشالله ختم کردم و آمدم که تا ویدیو ها تا چیما پیش ببرم. یعنی که تمام پرا کردی و ختم کردی و آمدی که پراتر هنر ریخته برای مردم نشان دیم. یک چند ویدیو که ما کردیم زیاده از 2 میلیون رفته بود پس مترش. چگونه احساس کردی که وقتی 2 میلیون تو رو تماشا کردم؟ وقتی که اپا جان ویدیو ها کردم، وقتی که من او را میدیدم با هیجان میافتادم که همه ویدیو هم تیز ببرارم، زود ببرارم. زنده باشی. شکرانه جان در کامنتاری ها سخنهای خوب بودن و سخنهای قبیح زیاد بودن. در کامنتاری ها خیلی زیاد بودن. هنگامی که میخوندی یکم رو افتاده شدم برای سخن قبیح؟ وقتی که من یکم بار هم او را میخوندم اپا جان ها رو افتاده میشدم. بعدا آهسته عادت کردم به گپی مردم. بعد وقتی که میخوندم میگفتم به من که مقصد به گپی مردم نه، با اراده خودت پیش را کار کن. دیگر اهمیت نمیدادم به گپی مردم. سلامت باشه. زنده باشه. خوب برای هم نفرایی که شما را به چشم دیگر مینگرند چی گفتنی است؟ چون علم سخنهایی که شما میخواندن رو افتادن میشیدن چی گفتنی هستی؟
شاید هر یک کس دل خودش را دارد، سخن دل خودش را دارد که کمی هم باشد برای دیگران برساند. معیوب آن کسی نیست که بدن ضعیف دارد. معیوب آن کسی است که عقل ضعیف دارد. سلامت باشین، زنده باشین. پس با کدام سرود آمدگین؟ میخوام یک سرود پیشنهاد کنم. دل دردمندی مرا نبود به تو دوا، خبری قلبی مرا بشنو ای به وفا. دل دردمندی مرا نبود به تو دوا، خبری قلبی مرا بشنو ای به وفا. خبری قلبی مرا بشنو ای به وفا. سلامت باشه. میخوام در آخر، چون من میخوام با شما گریه کردن یعنی که زیق شدن، یک نفرتان سرود خرسندی میخوانیم، من با یک نفر رقص میکنم. با شکرانه جان شما سرود خرسندی میخوانیم که یک جویه میخوانین. لبی بام آمدی کردی اشاره، لبی بام آمدی کردی اشاره، همون دم دلی من شد پاره پاره. شکران جان جگر جان دل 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 دل، لبی جوی آمدی دستا تشوشتی، لبی جوی آمدی دستا تشوشتی، با من وعده دادی و مرا کشتی. اپا جان جگر جان دل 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 دل. سلامت باشه. اگر خواهید که کمی هم باشه دلی ما رو شاد گرداند، همه نوارهای ما را کامنت کنند و پدلیچه کنند تا دیگران هم بینند. باور میکنید عزیزان دل، هنگامی که با همین دو دخترک مینشی صحبت میکنی، کسانی میخواهند که دلشان شاد شود بیاید و کمی با همین گل دخترک بنشینند و صحبت کند. من فکر میکنم نفرانی هستند که سالمند ولی شکرگزار نیستند، از شکر کردن دورند، زندگی را دوست نمیدارند، پیوسته از زندگی مینالند و شکایت میکنند. ولی ببینید سفینه جان و شکرانه جان زندگی را دوست میدارند و پیوسته پی عملی کردن آرزوهای خویش هستند. شکر میکنند از چیزی که هستند، شکر میکنند از زندگیشان، شکر میکنند از هر چیزی که دارند. پس ما باید از آن همه عبرت بگیریم و شکرگزار باشیم. از ما و شما میباید که این دو نفر را دستگیری کنیم، ذریعه باشد برایشان تا آرزوهاشان را رسیدن، آن همین نوارهایشان را دستگیری کرده و دیگران میفرستیم. تا برنامه های دیگر، خیر عزیزان.